امشب در 24 ورود پلیس فدرال آمریکا به پرونده رابرت مالی، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران. سناتور ریک اسکات به ایران اینترنشنال گفته مالی تحت تحقیقات FBI قرار گرفته. نشست سالانه سران ناتو با تمرکز بر حمایت از اوکراین. اعضای پیمان آتلانتیک شمالی از ایران خواستن ارسال پهپاد به روسیه را متوقف کنه. پرونده قضایی دونالد ترامپ، رئیس جمهوری سابق، خواهان به تعویق انداختن زمان محاکمه شده. و نیوزویک میگه آزمایش اژدر اتمی روسیه به نام پوزیدون موفقیت آمیز بوده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ایران اینترنشنال دریافت FBI در حال تحقیقات درباره رابرت مالی، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران. آقای مالی به دلیل نحوه استفاده از اسناد طبقه بندی شده تحت بازرسی قرار گرفته. CBS هم در گزارشی نوشته در حال حاضر هیچ نشانه‌ای وجود نداره که نشون بده FBI این مسئله رو یک موضوع کیفری قلمداد کرده. تمرکز آقای مالی به عنوان نماینده ویژه آمریکا در امور ایران بر احیای توافق هسته‌ای و مذاکره بر سر آزادی شهروندان آمریکایی بازداشت شده در ایران بود. متیو میلر، سخنگوی وزارت امور خارجه آمریکا، گفته مالی در مرخصی و معاونش آبرام پیلی مسئولیت‌ها رو بر عهده داره. سناتور ریک اسکات هم ساعتی پیش در گفتگویی با همکارم آرش علایی گفته ورود FBI به پرونده رابرت مالی رو تایید میکنه. من به تازگی در خاورمیانه بودم. تنها چیزی که شنیدم در مورد دردسرهای ایران بود. این خیلی نگران کننده است که رابرت مالی چه کارهایی انجام داده. آخرین چیزی که من شنیدم این بود که اونها داشتن در مورد قرارداد هسته‌ای جدید با ایران مذاکره می‌کردن که حالا FBI شروع به تحقیقات از رابرت مالی کرده. خود آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما هستند. با آرش شروع می‌کنم. آرش، 11 روز پیش بود که همینجا در همین برنامه خبر تحقیقات در مورد آقای مالی رو اعلام کردیم. حالا به نظر میرسه که ابعاد این تحقیقات خیلی گسترده‌تره. امروز روز خیلی شلوغی بود فردا در کنگره آمریکا و هم خبرنگاران زیادی بودن، هم سناتورهای پشت سرم از کمیته به کمیته میرفتن. آقای سناتور ریک اسکات رو من در حالی که میدوید با بادیگارداش بره به یک کمیته‌ای پیدا کردم. چند دقیقه کنارشون داشتم حرف می‌زدم. به محض اینکه تو سوالم رسیدم به کلمه رابرت مالی، ایشون اصلا اجازه نداد سوال من تموم بشه و این جواب‌ها رو داد. و بعد هم پشت سر هم گفتش که در طول مدت چند هفته اخیر در منطقه خاورمیانه بوده. تمام کشورهای منطقه راجع به شرارت‌های جمهوری اسلامی صحبت می‌کردن. به اتحادیه اروپا رفته، اونجا راجع به شرارت‌های جمهوری اسلامی صحبت می‌کردن. راجع به این حرف زد که موقعی که در بحرین بوده، اون اتفاقی که ما چند روز پیش گزارش دادیم بین یک کشتی نفتکش و یکی از ناوهای ایرانی یا ناوچه‌های ارتش جمهوری اسلامی که شلیک کرده بود به سمت اون نفتکش اتفاق افتاده بود و گفت در تمام این مدت ما می‌بینیم که وزارت خارجه در واقع سناتورهای آمریکایی رو به طور عملی در تاریکی نگه داشته در مورد مسئله آقای رابرت مالی. این سوال من از سناتور تیم کین هم پرسیدم، حدوداً نیم ساعت پیش، هنوز فایلش رو نفرستادم واسه ایران اینترنشنال، اما آقای تیم کین سوال خیلی کوتاه جواب داد ولی خیلی مؤثر. ازشون پرسیدم راجع به این پرونده نگران هست، گفت ایشون بیشتر نگران اتهاماتی است که به رابرت مالی وارد شده است که این به دو معنی میتونه باشه. یک، این اتهاماتی است که انقدر جدی است که یکی از سناتورهای ارشد حزب دموکرات آقای تیم کین حاضر است بگوید که براش نگران کننده هست اون اتهاماتی که زده شده است با آقای رابرت مالی، یا از اون ور داستان رو فکر کنیم نگران هست که به ایشون تهمت زده شده است، واسه همین میگوید که نگران این داستان پرونده رابرت مالی است. و در این مورد هم امروز من وقتی با دموکرات‌های دیگر حرف می‌زدم، همشون در این زمینه سعی می‌کردن کمترین اطلاعات رو بدن. یعنی من با سناتورهای مختلف مثل سناتور کریس کون صحبت کردم، گفت در این زمینه هنوز اطلاعات بهش داده نشده، به روز رسانی نشده، صحبت نمی‌کنه. از سناتورهای دیگه پرسیدم، گفت خبر ندارن. حتی از سناتورهای جمهوری خواه هم که وقتی من از چند تاشون سوال کردم، مثل سناتور مایک رمز، ابروهاش رفت بالا و تعجب کرد و این نشون میده واضحاً که وزارت امور خارجه آمریکا مدت هاست که کنگره رو در تاریکی قرار میده در مورد مسائلی که در پرونده‌ای که احتمالاً راجع به آقای رابرت مالی الان FBI داره به اون بررسی میکنه، سعی کرده کوچکترین اطلاعات رو هم
به سناتورهای آمریکایی نرسونه. حرف از وزارت خارجه زدی، همین رو از سمیرا قرایی بپرسم. سمیرا، به نظر میاد که شفافیت زیادی ندارن در وزارت خارجه در مورد آنچه که در پرونده آقای مالی داره اتفاق میفته. شفافیت زیادی ندارند و در 2 مرحله زمانی همین عدم شفافیت مشاهده میشه. پیش از این که این خبر منتشر بشه، ماه‌های مدید این مسئله رو پنهان نگه داشت وزارت خارجه، چه حالا از نیروها و کارمندهای خود این وزارتخانه که ما میدونیم که به بسیاری از اونها، حتی کسانی که اینجا کار میکنند، به اونها گفته شده که آقای مالی یک مسئله شخصی داره و به خاطر این مسئله شخصی تا حدودی دیگه اون وظایفی که در رابطه با ایران داره رو انجام نمیده، چون درگیر مسائل خودش هست. بعد از اینکه این خبر هم منتشر شد روز 8 تیر ماه، بعد از اون هم که خب دیگه همه به شکل عمومی در جریان مسائل قرار گرفتند، خب از آقای متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه در این رابطه سوال پرسیده میشه. در این 3-4 کنفرانس خبری که از اون زمان تا امروز برگزار شده، در همه این کنفرانس ها راجع به آقای مالی از اون سوال پرسیده شده، منتها میگه که جزئیات بیشتری نمیتونم بدم و بعد این جمله رو اضافه میکنه که محدودیت‌هایی وجود داره به خاطر اینکه آقای مالی جزء پرسنل وزارت خارجه هست و به خاطر مسائل مربوط به حریم خصوصی و حریم شخصی او محدودیتی وجود داره و اون نمیتونه که راجع به این مسئله به راحتی صحبت بکنه. اما یک گزارشی تهران تایمز هم منتشر کرده فرداد، علاوه بر حالا CBS که بهش اشاره کردی، مسئله FBI رو که البته روز جمعه هم ما راجع به اون از وبسایت خبری سمافور شنیده بودیم، اما تهران تایمز که خب وابسته به جمهوری اسلامی ایران هست، یک مقاله رو منتشر کرده راجع به سقوط رابرت مالی، اینکه چه اتفاقی افتاد. در این مقاله جزئیات جالبی وجود داره که میگه به نقل از یک منبع آگاه این جزئیات رو دست بهش پیدا کردن. اولین نکته مهمی که وجود داره میگه که تاریخی که آقای مالی از اون زمان بهش گفتن برو خونه و اینجا نباش و در واقع به اون مرخصی با حقوق بره، روز 21 ماه آوریل هست. این یعنی که حدود 2 تا 3 هفته پیش از اینکه آقای برت مکگر که مشاور آقای بایدن هست در امور خاورمیانه و کلیت مسائل مربوط به خاورمیانه در شورای امنیت ملی آمریکا رو آقای مکگرک نظارت میکنه بهش، او بره به عمان. این چند هفته پیش از اون سفر آقای مکگرک است و این نکته رو خب امروز اینجا من در کنفرانس خبری با آقای میلر مطرح کردم، به گزارش تهران تایمز اشاره کردم و گفتم چند تا جزئیات داره، میخوام ببینم شما آیا اینو تایید میکنید یا نه، که یکیش همین مسئله 21 ماه آوریل. آیا میتونید بگید که چه زمانی آقای مالی اون مرخصی با حقوق شروع شد یا نه، که پاسخش رو فردا فکر کنم آماده باشه با هم بشنویم. همونطور که گفتم در این باره چیز زیادی نمیتونم بگم. این یه مسئله شخصیه. قانون حفظ حریم خصوصی باعث میشه اون چه رو که میتونیم دربارش صحبت کنیم محدود باشه. با این حال میتونم بگم که راب مالی 29 ژوئن از انجام وظایفش به عنوان فرستاده ویژه برای ایران دست کشید. آقای مالی چند هفته قبل از اون به مرخصی رفت، اما نمیتونم بگم مشخصاً چه وقتی. سمیرا قرایی و آرش علایی همچنان با ما هستند. سمیرا، این داستان موقعیت مذاکرات آمریکا رو هم پیچیده کرده، برای اینکه میدونیم هم بحث سر گروگان‌های آمریکایی در ایران هست که آقای مالی خیلی نقشی فعال در اون مورد داشت بازی می‌کرد و هم طبیعتاً بحث مذاکرات برای برنامه هسته ایران. همینطوره فرد، ما شاید بشه گفت که الان در یک سکوت مطلق خبری هستیم در رابطه با وضعیت زندانیان دو تابعیتی. یک جنب و جوشی به هر حال به وجود آمده بود، بحث آزادسازی اموال بلوکه شده ایران در کره جنوبی. به زعم ما اون زمان یه حرکتی درش اتفاق افتاده بود و بعدم صدور یک مجموعه معافیت برای اموال ایران در عراق، پول‌های حاصل از فروش برق. اون موقع هولوحش فکر می‌کنم کمتر از 2 ماه پیش بود که یک مجوزی رو صادر کرد ایالات متحده که جمهوری اسلامی ایران بتونه از اون پولی که در عراق داره، فکر می‌کنم 2 میلیارد 700 میلیون دلار بود، از اون بتونه یک استفاده بکنه. البته فقط بدهی‌های خودش رو داد یا صرف اقلامی کرد که تحت تحریم، خرید اقلامی که تحت تحریم قرار نمیگیرند. اینها در واقع یک اشارتی بود به این که شاید مسئله دو تابعیت‌ها به یک جنب و جوشی افتاده باشه. اما بعدتر گزارش میدل ایست آی آمد و گفت که بحث
3 نفر بزرگتره، بحث 1 نفر چهارمی وجود داره و تقریبا از اون زمان که بعدش بحث آقای ملی به وجود آمد دیگه خبری راجع به دو تابعیتی ها ما نشنیدیم. میدونیم که آقای ملی یکی از وظایفش، یعنی 2 وظیفه عمده بر شانه او بود، یکی بحث هسته‌ای ایران بود یا بحث یک توافق، تفاهم، حالا هرچه اسمش رو بگذاریم، در رابطه با فعالیت‌های هسته‌ای ایران. این بر روی یک شونش بود. شونه دیگر بحث دو تابعیتی ها بود که یک سکوت مطلق خبری ایجاد شده، اتفاق جدید، پدیده جدیدی رو ما در این چند روز نشنیدیم. گذشته حالا از اون ارزیابی که واشنگتن پست منتشر کرده بود در رابطه با اینکه جمهوری اسلامی تلاش در حال حاضر برنامه‌ای برای رسیدن یا تلاشی برای دستیابی به بمب اتم نمی‌کنه، یک گزارش مفصلی بود که خودت هم روش کار کردی. گذشته از این ما جزئیات دیگری در این چند روز نداریم به جز بحث آقای ملی که در حال حاضر بسیار داغ هست. باید ببینیم که تا چه میزان آقای برت مکگرک از شورای امنیت ملی داستان ایران رو به دست خواهد گرفت. از اون طرف هم روز دوشنبه آقای بایدن اعلام کرد که قرار بر اینه که الیوت آبرامز رو بگذاره در یکی از دفاتر مهم وزارت خارجه ایالات متحده که برمیگرده به دیپلماسی. آقای آبرامز در پایان دوران کاری آقای ترامپ نظارت بر میز ایران رو در دست داشت. پیشتر مسئول رسیدگی به امور گروگان‌ها بود در دولت آقای ترامپ. بسیار فرد شناخته شده‌ای هست در رابطه با مسائل ایران. باید ببینیم که اگر او بتونه رأی اعتماد جلب بکنه، وارد این ساختمان بشه، چقدر دخیل میشه در مسائل مربوط به ایران و آیا نبود آقای ملی آیا یک تأثیر قابل توجهی بر سیاست‌های بایدن در قبال جمهوری اسلامی ایران خواهد گذاشت یا نه؟ آرش، هر چقدر که وزارت خارجه آمریکا اونطور که سمیرا هم داره گزارش میده خیلی جوابای دیپلماتیک و کوتاه و بدون شفافیت میدن به خبرنگاران، ولی اونجا در کنگره میدونم که دست کم نمایندگان محافظه‌کار یا جمهوری خواه به دنبال پاسخ هستند در مورد سرنوشت آقای ملی. ببینید گزارشایی که سمیران بهش اشاره کرد، تا اشاره کردی خود رو بذاریم کنار هم دیگه. ما CBS، فاکس نیوز، سمافورد اینا گزارشایی درست کرده بودن در مورد سرنوشت آقای رابرت ملی. یک، ما میدونیم وقتی مدیری هست در این لول، یعنی لولی که بهش میگن لول 15، مدیر رده بالاست، معاون وزیر در واقع به حساب میاد آقای رابرت ملی. اینجوری نیست که FBI بره بیفته دنبال تمام مدیران 15 زوم کنه روشون ببینه اینا چی کار میکنن. اون چیزی که کارشناسان به من گفتن و در این گزارش‌ها ما شنیدیم این است که الان FBI حتما یک شکایتی بهش تسلیم شده است. یک نفر یا یک بخشی از دولت اومده است و از آقای ملی شکایت کرده است به خاطر اون چیزی که حالا مدارک محرمانه میگوین، مدیریت مدارک محرمانه، و به خاطر همین هم است که FBI الان اومده راجع به این پرونده داره تحقیق میکنه. دو، اون چیزی که شما اشاره کردی و سمیرا هم راجبش صحبت کرد در مورد آقای الیوت ایبرام. چند روز پیش در همین برنامه تو داشتیم میگفتیم که آقای ملی یک وزنه‌ای هم در سیاست ایران نیست که حالا ما بگیم بود و نبودش خیلی فرق خواهد کرد. اولا موفقیتی نداشته است در زمینه سیاست خارجی و بعد کسایی مثل الیوت ایبرامز که همون گزارش هم من اسم آوردم از ایشون، آقای الیوت ایبرامز، و اینکه جمهوری خواه هم هست و با اینکه محافظه کار هم هست، از حمایت دو حزب برخوردار احترام به این افراد میذارن. 40 سال هست که جمهوری اسلامی رو میشناسه در این زمینه و از خودش سابقه گذاشته. و بعد هم با سناتور لینزی گرام من صحبت کردم. سناتور لینزی گرام گفت من اصلا از آقای رابرت ملی از روز اولم بهش اعتماد نداشتم. ایشون بیش از اون حدی که دولت آمریکا میخواست داشت به جمهوری اسلامی آوانس میداد. و در نهایت هم با سناتور جاش هالی صحبت کردم، سناتور دیگر جمهوری خواه، که ایشون هم وقتی بهش گفتم بر اساس گزارش تهران تایمز که میگوید روز 21 آپریل، که اون چیزی است که تهران تایمز داشت اشاره میکند که آقای ملی اون روز بهش گفتن که برو خانه و فعلا دیگه نیا سر کار. در واقع اگر اونجوری بخوایم حساب کنیم، جلسه آخری رو که کاخ سفید برای سناتورها برگزار کرد در مورد ایران که جلسه محرمانه‌ای بود، اون موقع هم آقای ملی غایب بود و نه وزارت خارجه و نه دولت بایدن به سناتورها و قانونگذاران آمریکایی نگفتن که همچین اتفاقی افتاده است. وقتی اینو به سناتور جاش هالی گفتم به شدت جا خورد و در پاسخ به من چنین گفت. I think it's
این بازتابی از سیاست خارجی دولت بایدن نسبت به ایرانه که به هیچ عنوان قابل درک نیست. از روز اولی که این دولت سر کار اومده سیاست‌هاش نسبت به ایران داره بدتر و بدتر میشه و معلوم هم نیست که به کجا ختم میشه. این خیلی توهین‌آمیزه که دولت بایدن به کنگره و مردم اطلاعات دقیقی در مورد این مسئله نمیده. اما داریم میبینیم که تهران تایمز، رسانه دولتی رژیم ایران، امروز یک مقاله با ریزترین جزئیات راجع به مرخصی رابرت مالی و شرایط پیش اومده منتشر کرده. این یک افتضاح بزرگه. بلینکن باید پاسخگو باشه. طبق تجربه من برای اون هیچ اتفاقی نخواهد افتاد و هیچ کس او رو مورد سوال قرار نخواهد داد. چون اونا در مورد هیچ چیزی به ما و کنگره اطلاعاتی نمیدن. اونا هیچ وقت صادق نبودن. این یک الگوی رفتاری برای دولت بایدنه. ما در مورد افغانستان، عراق، ایران و چین هم همین تجربه رو داشتیم. تا ساعت 5. سمیرا فکر می‌کنم چیزی می‌خواستی بگی، بگو. حتما فرداد، فقط نکته که فکر میکنم اینجا جا موند و نگفتیم بحث مایکل مکال هست. رئیس کمیته روابط خارجه مجلس نمایندگان یک نامه‌ای داده بود به وزارت خارجه، گفته بود که چه خبره، به ما جواب بدین، شفاف‌سازی کنید، ملی کجاست، مدارک، اسناد، شفاف‌سازی خواسته بود و تا اونجایی که من میدونم و مطمئن هستم که این اتفاق امروز میفته، تا ساعت 5 عصر این ددلاین، این ضرب العجل بود. الان هولوحش 1 ساعت رو به دیگه مانده و مطمئناً وزارت خارجه امروز جواب آقای مکال رو خواهد داد. نمیدونیم چقدر محتویات جواب وزارت خارجه عمومی بشه، ولی اون میتونه خیلی راهگشا باشه در این که ببینیم چه اتفاقی در رابطه با آقای ملی افتاده. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه و آرش علایی در کنگره آمریکا. کشورهای عضو ناتو در بیانیه پایانی نشستشون در لیتوانی از دولت ایران خواستن ارسال پهپاد به روسیه رو متوقف کنه و به فعالیت‌های شرورانش به گفته اونها در قلمرو این ائتلاف پایان بده. این کشورها از دولت ایران درخواست کردند که دست از ایجاد مزاحمت و توقیف نفتکش‌ها و کشتی‌ها برداره و تمامی فعالیت‌های مرتبط با برنامه موشک‌های بالستیکش رو متوقف کنه. در بیانیه سران ناتو اومده که ایران هرگز نباید به سلاح هسته‌ای برسه و باید بدون تأخیر به تعهداتش در معاهده منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای عمل کنه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، اینجا در استودیو با ماست. خانم برادوس، چطور می‌بینید این بیانیه رو؟ یک بیانیه عادی پایانی سمبولیک هست یا واقعا یه تغییر رویکردی است یا جدی‌تر شدن کشورهای عضو ناتو در مقابل ایران؟ جدی‌تر شدن. و چرا؟ چون که الان کشورهای عضو ناتو دارن سعی میکنن هر جور شده به اوکراین کمک کنن و میدونیم چیزی که اوکراین می‌خواست این باشه که روزی که اوکراین قراره به ناتو بپیونده رو تعیین کنن و این کارو نکردن و در عوض گفتن خب ما یک کمیته تشکیل دادیم برای کمک کردن به اوکراین و جنگ اوکراین و گفتن باید شرایط جوری مهیا بشه که اوکراین بشه عضو ناتو. اون شرایط چجوری مهیا بشه؟ باید جنگ پایان بیابد و این جنگ کی تمام خواهد شد کسی نمیدونه. برای همین هم انتظار نداره. آقای زلنسکی رو ناراضی دقیقاً، ولی زلنسکی به نظر من خب همه میدونستیم چه اتفاقی نخواهد افتاد چون که علیه قانون‌های خود ناتو هست و همین که این قول رو دادن که به اوکراین کمک کنن اینجاست که مطمئنا در مورد ایران باید قدم محکم‌تر و قوی‌تری بردارن. و چیزی که مهمه، ما بارها فکر کنم تا همین برنامه شما بود در مورد صحبت کردم که چطور اسرائیل در جنگی که بین اوکراین و روسیه هست، حمله پوتین، میتونه اینجا به ناتو نزدیک بشه. چرا؟ چون که غیر مستقیم الان ناتو با روسیه در جنگه و چی رو ما در ناتو داریم؟ اتاقی که همفکری ناتو با اسرائیل و اسرائیل اینجا میتونه تو همون بیانیه‌ای که ناتو داده که از ایران خواسته که جمهوری اسلامی چنین کمکی رو نکنه، اینجا اطلاعاتی که اسرائیل داره و دسترسی که اسرائیل به داخل ایران داره اینجا نقش اسرائیل رو برای ناتو مهمتر میکنه و حتی اگر اومد و یک حمله‌ای هم از طرف اسرائیل که محدود باشه، محدود نباشه، به تسهیلات هسته‌ای ایران صورت بگیره، اینجاست که ناتو رو میتونه دفاع ناتو رو از اسرائیل ببینیم. اینم به خاطر همون همکاری‌هایی است که همین رفتار فروش تسلیحات به روسیه باعث میشه که جمهوری اسلامی خودش رو در این موقعیت قرار بده که اگه بخوایم خب در مورد این که صحبت کنیم، خب جنگی که جمهوری اسلامی فکر می‌کرد الان دنیا به شرق و غرب تقسیم خواهد شد، در نتیجه اومد یک اشتباه سیاسی خیلی بزرگی انجام داد. چون که می‌دونیم کشورهای مثل ترکیه استفاده کردن، چین داره استفاده میکنه، عربستان استفاده کرد، رقیب تاریخی ایران در منطقه. یعنی تمام اون سیاست‌های کشورهای دیگر رو می‌بینی هر یک از کشورها با این جنگ برای خودشون یک دستاوردی داشتن. حتی آمریکایی که خیلی فکر میکنه خب آمریکا الان با جنگ اوکراین درگیره و خیلی اشتباه بزرگی میکنه و این غیر مستقیم بایدن رو برده برای جنگ،
چیزی که الان میخواست امروز تصویب شد، بودجه‌ای که اعضای ناتو باید بدن در مورد تسلیحات ناتو، در مورد نیروهای ناتو، چیزی که ترامپ میگفت و میخواست که مثلا آلمان، فرانسه و بریتانیا رو مجبور کنه، الان کاملا چیزی که میخواست رسید. چیزی که آمریکا میخواست این که ناتو قوی تر بشه. ناتو قوی، وقتی که ما در مورد قدرت‌های جهانی صحبت میکنیم، شما هر قدرت جهانی رو مثل یک اتاق، یک کلاب در نظر بگیر که بعضیا مودریتورن تو این اتاق. خب آمریکا مودریتوره، آمریکا تعیین میکنه که این مورد چجوری حرکت میکنه تو اون کلاب قدرت جهانی، و وقتی اون کلاب که ناتو هست قوی تر باشه، یعنی آمریکا قوی تره. اگه بخوایم حالت جنرالی بعد در مورد این موضوع صحبت کنیم، نه تنها مودراتور هست به قول شما، مادر خرجم هست. همینجا بمونید خانم برادوس، میخوام یک فایل صوتی پخش بکنم. نشست این سران ناتو در لیتوانی با حضور ولادیمیر زلنسکی به عنوان مهمان بر حمایت از اوکراین در برابر تهاجم روسیه متمرکز بود. دبیر کل ناتو اعلام کرده هر وقت اعضای این ائتلاف موافق باشن، اوکراین برای پیوستن به این ائتلاف دعوت میشه. ما تصریح کردیم که اوکراین عضو ناتو خواهد شد و توافق کردیم که شرط برنامه عمل عضویت ناتو را در مورد اوکراین حذف کنیم. این تصمیم مسیر عضویت اوکراین را از یک فرایند 2 مرحله‌ای به فرایندی 1 مرحله‌ای تغییر می‌دهد. ما همچنین به صراحت اعلام کردیم هر وقت همه اعضا موافق بودند و شرایط آماده شد، از اوکراین دعوت می‌کنیم به ناتو بپیوندد. این بسته قوی برای اوکراین و مسیر روشن برای عضویت این کشور در ناتو است. خانم برادوس، میدونم که آقای زلنسکی راضی نیست به پاسخ این چنینی و میخواد هرچه سریعتر با یک زمانبندی مشخص عضو پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو بشه، ولی فارغ از اینکه چه زمان این اتفاق بیفته، این همون نگرانی است که مسکو همیشه مطرح میکرد که ناتو داره به مرزهای غربی ما نزدیک و نزدیکتر میشه. اگر این اتفاق بیفته، عملاً ناتو نه تنها حالا در کشورهایی مثل استونی و مابقی از سمت اوکراین که کشوری پهناور هم هست، هم مرز روسیه خواهد شد. تنها دلیلش این نیست. خب حرفایی که بایدن زد قبل اینکه به اجلاس ناتو برسه، در مورد این صحبت گفت همون سیاستی که برای اسرائیل داریم برای اوکراین هم میذاریم. همه کسایی که در مورد این صحبت کردن گفتن چون که نمیشه الان اعلام کنه، ولی به نظر من تنها دلیل نتوانستن قانونی ناتو نمیتونه اوکراین الان بپیونده نیست. دلیل دیگریش هم هست. به نظر من دلیل دیگری برمیگرده به همون چین. چرا؟ چون که تمام دنیا در مورد این صحبت می‌کنه، مثلا چی میگفتن خب این ناتوئه که باعث شده که روسیه جنگو شروع کنه. ولی وقتی که چنین سیاستی رو جلو میگیری که میگه خب من فعلا معلوم نیست کی اوکراین عضو ناتو بشه، چون که الان اون شرایط رو نداره. و اون شرایط چی هست؟ چون که چندین بارم از دبیرکل ناتو تقریبا فکر کنم تمام خبرنگارا رویترز، واشنگتن پست تماما یک سوالو تکرار داشتن که برای من جالب بود، چون قصد این سوال همینجوری تکرار می‌کنید. همشون این سوالو داشتن از دبیرکل، اون شرایط چیه و کی مهیا میشه. خب این شرایط چیه و کی مهیا میشه؟ دلیل این تکرار این سوال به نظر من اینه که میدونن فقط جنگ نیست و این شرایط چیزی که نمیخواد هم آمریکا هم ناتو بگه خب پوتین درست میگفت. دلیل این که جنگو شروع کرد چون قرار بود ناتو اوکراین عضو ناتو بشه، گرچه به نظر من اون اشتباه سال 2008 فرانسه و آلمان بود که نذاشت، مرکل بود که نذاشت. اگه اوکراین اون موقع عضو ناتو میشه الان راحت تر بود، الان نه جنگی صورت میگیره. ولی اشتباه آن دوره مرکل آلمان همون به خاطر روابطش با چین بود. اون موقع مرکل سعی میکرد بعد از اون شکست اقتصادی جهانی، اون رابطه‌ای که اروپا با چین شروع کرد، اونجا هم به نظر من همون اشتباه رو انجام داد. ولی الان هم دوباره وقت برمیگرده به اون بالانس قدرت جهانی و اینکه حتی چیزی که برای من مهم بود که گوش کنم ببینم ناتو در مورد چین صحبت کرده یا نه، چون که روسیه برای اروپا خطره، نه برای آمریکا خطر آنچنانی نیست. چینه که برای آمریکا خطره. ولی چیزی که در استیتمنت، ولی همینی که میگید ناتو الان در مرزهای اقیانوس آرام هم داره آرام حرکت‌های انجام میده. حالا تو کشور اونجا عضو نیست، ولی میدونیم در ژاپن، در کره جنوبی دفتر باز کردن. خب اینا همه یه جورایی اینجا نشانه هایی که دارن به پکن میفرستن. دقیقاً اینجا مهمه. حتی حضور ژاپن، حضور کشورهای آسیایی اینو میرسونه که آمریکا چیزی که میخواد از ناتو اینه. اعضای ناتو اروپا تمرکزشون رو روسیه است، چون که روسیه براشون خطره، نه چین. روابط همشون با چین خوبه چون که تجارتشون با چینه. و چیزی که آمریکا میخواد قطع روابط اینها با چین، پیدا کردن آلترناتیوی که در موردش صحبت کردیم که آلترناتیوی که آمریکا در نظر گرفته هنده. ولی کشورهای آسیایی مثل کره جنوبی، مثل ژاپن، حتی
حتی استرالیا، اینا که دارن میان به عنوان مهمان شرکت میکنن، اینا اعضایی هستن که این کمک، این بیاننامه ناتو براشون مهمه، چون که موضوع چین در نظر گرفتن که چین باید سیاست خودش رو تغییر بده و اینجاست که به نظر من چیزی که آمریکا میخواد تو این جلسه متفاوت ناتو، با دهه‌ها این جلسه متفاوته، تو این جلسه چیزی که میخواسته به دست آورده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، ممنونم از شما. ممنون. نیوزویک با استناد به گزارش رسانه‌های دولتی روسیه گفته مسکو اخیراً اژدر اتمی خودش را آزمایش کرده که موفقیت‌آمیز بوده. طرح روسیه برای توسعه اژدر پوزیدون 8 سال پیش به رسانه‌ها درز کرد. 3 سال بعد از اون مسکو تصاویری از جریان ساخت این اسلحه منتشر کرد. سلاحی که به گفته رسانه‌های دولتی روسیه با انرژی هسته‌ای کار می‌کنه و همینطور قادر به حمل کلاهک. بنا به ادعای خبرگزاری دولتی ریا نوستی در روسیه، انفجار این اژدر هسته‌ای در نزدیکی سواحل میتونه باعث سونامی بشه. پارسال سرویس تحقیقات کنگره آمریکا در گزارشی گفته بود هدف مسکو برای توسعه پوزیدون اطمینان خاطر از یک گزارش برای حمله تلافی جویانه علیه شهرهای آمریکاست. حسین آریان، کارشناس امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، میدونیم که همین حالا هم فدراسیون روسیه زیردریایی‌های هسته‌ای کم نداره. چه تفاوتی داره این پوزیدون یا به قول خود روسا پوسیدون با مابقی زیردریایی‌هاشون؟ خب این در واقع زیردریایی نیست، این یک سوپر اژدره که میتونه به گفته خود روسا به وسیله زیردریایی حمل بشه. یک اژدری است که اونگونه که گزارش شده 20 متر طول داره، 1.8 متر قطر داره، 100 تن وزن داره. قدرت انفجاریش تو برخی از گزارش‌ها که من دیدم 200 مگاتن برآورد شده و بعدش هم 10,000 کیلومتره. البته غیر از اینکه زیردریایی میتونه حمل بکنه، میتونن به صورت مثل مین کفی ازش استفاده بکنن، یعنی در یک کف دریا در یه جایی بمونه و بعد با سیگنالی که به این داده میشه به اضافه اون چرا که خودش داره، یعنی سیستم اتوماسیون در داخل اون، و اینو به حرکت در بیاره. چه استفاده از این خواهند کرد؟ برای حرکت بکنه یا حتما بعد یک زیردریایی حملش بکنه؟ زیردریایی حملش بکنه ولی خودش مثل اژدر هم حرکت میکنه. این هیچ دیگه زیردریایی مخصوصیه که روسا دارن براش میسازن. اما چه استفاده‌ای روسا میتونن ازش بکنن؟ این به باور من و برخی از گزارش هم همینطور که میگن به عنوان ضربت دوم و یا ضربت سوم ازش استفاده میشه. ضربت اول در حساب یک جنگ هسته‌ای، یک کشور دیگه رو مورد حمله قرار میده، به اون حمله انتقامی رو اصطلاحا ما بهش میگیم سکند استرایک، ضربت دوم یا ضربت سوم هست. و با توجه به حساب اون توانایی هایی که داره و صحبت هایی رو که حتی یک فرمانده بازنشسته روسی این رو در یک برنامه تلویزیونی در خود روسیه گفت، واقعا وحشتناکه. یوگنی بوژینسکی این توی برنامه تلویزیونی گفت که اگر ناتو جرأت بکنه قوا بفرسته به اوکراین، ما از این اژدر میتونیم استفاده بکنیم مثلا علیه بریتانیا. و با توجه به اینکه این اژدر پس از انفجار موجهایی به ارتفاع 300 تا 500 متر تولید میکنه، دیگر بریتانیایی وجود نخواهد داشت. موج به این ارتفاع یعنی تمام ساختمان‌های مثلا برای نمونه شهر نیویورک رو میپوشونه. مضافاً به اینکه این گونه امواج مثل سونامی هایی که مثلا در هند اتفاق افتاد، اینها آلوده است به مواد رادیواکتیو، یعنی تمام موجودات را در دراز مدت از بین خواهد برد. آقای آریان، در دوران جنگ سرد جهان، بخش بزرگی از جهان دست کم در ترس و وحشت از یک عاقبت جنگ هسته‌ای به سر برد، ولی الان به نظر میرسه که در این جنگ اوکراین دولت‌ها زیاد ابایی هم ندارن از تهدید به استفاده از اون. یک دوران جدیدی از ترس از برنامه‌های هسته‌ای داره شکل میگیره، اینطور نیست؟ همینطور هست. مثلا برای نمونه روسیه رفته به طرف این پروژه، اونگونه که خود پوتین گفت چندی پیش گفت که
ما رفتیم به طرف این پروژه با توجه به فسخ به حساب پیمان موشک‌های ضد بالستیک. پیمانی بوده که بین آمریکا و روسیه بسته شده بود که محدود می‌کرد موشک‌های ضد بالستیکشون. این پیمان که در سال 1972 بسته شده بود فسخ شد، بنابراین ما رفتیم دنبال اینا. ولی به هر صورت چنین به حساب سوپر اژدری که میتونه خوفناک باشه، ولی به هر حال این داریم صحبت میکنیم در مقابل یک کشوری، مثلا فرض بکنیم که آمریکا، برای نمونه از جیمز ماتیس وزیر دفاع پیشین آمریکا پرسیدن که یه همچین سلاحی چه اثراتی میتونه داشته باشه در موازنه به حساب هسته‌ای استراتژیک. گفت که تأثیر اونچنانی نداره، برای اینکه در نهایت این سواحل یک کشور را از بین خواهد برد، ولی به هر حال آمریکا سلاح‌های دیگری داره که میتونه با این گونه تهدیدات مواجه بشه، یا اینکه یک ترس و وحشت متقابل ایجاد بکنن که هیچ کدوم از طرفین نتونن دست به چنین کاری بزنن. نقطه آخر این که در چنین شرایطی که ما زندگی میکنیم، هر کدوم از دو کشور، یعنی آمریکا و روسیه، حالا دیگر کشورهای اتمی مثل فرانسه و مثل بریتانیا رو کنار بذاریم، تعداد کلاهک‌های آماده به کار و به طور کلی کلاهک‌های انبار شدهشون وحشتناکه. آمریکا 5428 داره، روسیه 5977 تا طبق آماری که تا آخر سال 2022 به دست اومده. ولی این سلاح مخصوص، یعنی سوپر اژدر رو اضافه بکنم که بیشتر برای در واقع اون ایجاد یک نوع به حساب ترس و وحشت، برای به حساب دادن نوعی پیامه که روسا زیاد ازش استفاده میکنن. و همینطور تهدیدهای هسته‌ای که ما در جنگ اوکراین هم بارها و بارها از روسا شنیدیم، این یک نوع ابزاری است که روسا به ویژه ازش استفاده میکنن، تکیه به سلاح‌های هسته‌ای برای رسیدن به اهداف استراتژیک خودشون. ممنونم از شما حسین آریان، کارشناس امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. وکلای دونالد ترامپ از دادگاه فدرال خواستند تا محاکمه پرونده او به اتهام سوء استفاده از اسناد طبقه بندی شده امنیتی رو به تعویق بندازن. تیم حقوقی آقای ترامپ گفتن این پرونده مسائل حقوقی پیچیده‌ای رو مطرح کرده که رسیدگی به همه اونها نیازمند زمان بیشتریه. اونها از دادگاه خواستن تا دستور تعیین وقت پیشنهادی دولت رو هم رد کنه. مریم رحمتی همکارم از نیویورک با ماست و همینطور تهمینه دهبزرگی تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. با مریم شروع میکنم و تازه ترین ها. مریم، چه میگن تیم حقوقی آقای ترامپ؟ فرداد، از همون اوایل که وزارت دادگستری آمریکا پرونده دونالد ترامپ بر سر این اسناد محرمانه رو به دادگاه فدرال میامی فرستاد و دونالد ترامپ هم در جلسه احضاری حاضر شد، احتمال این میرفت که تیم حقوقی دونالد ترامپ بخوان جلسه محاکمه دادگاه رو به تعویق بندازن و همین اتفاق هم افتاد. شب دوشنبه تیم حقوقی دونالد ترامپ درخواستی رو فرستاده به قاضی این پرونده و درخواست دادند که جلسه دادگاه باید به تعویق بیفته، در واقع جلسه محاکمه دادگاه. و تیم حقوقی دونالد ترامپ هیچ زمان تعیین شده ای رو هم پیشنهاد ندادند برای برگزاری این جلسه محاکمه و اگر که قاضی این پرونده بخواد درخواست وکلای حقوقی دونالد ترامپ رو بپذیره، مطمئناً این جلسه محاکمه دادگاه به بعد از انتخابات سال 2024 موکول خواهد شد، انتخاباتی که دونالد ترامپ یکی از کاندیدای پیشرو حزب جمهوری خواه هستش و این میتونه یک پیروزی بزرگ برای تیم حقوقی دونالد ترامپ باشه. آیلین کنن کسی هست که قاضی این پرونده هست و این امتحان بزرگی هست برای این قاضی که توسط خود دونالد ترامپ به این سمت منصوب شده. به هر حال تیم حقوقی دونالد ترامپ در دادخواست یا درخواستی که به
دادگاه فدرال میامی ارسال کردن چند دلیل مهم رو برای به تعویق انداختن جلسه محاکمه ارائه دادن. یکی از موضوعاتی که در این درخواست بهش اشاره کردن پیچیده بودن و ماهیت بی سابقه این پرونده هستش و گفتن نیاز بیشتری برای آماده سازی مدارک و آماده شدن برای این پرونده دارن. موضوع بعدی که ارائه کردن برای به تعویق انداختن موضوع کاهش تنش برای انتخاب هیئت منصفه بوده و همچنین گفته شده در یکی از دلایل دیگر که این پرونده‌ای هست که از سوی رئیس جمهور به حال آمریکا یعنی جو بایدن بر علیه رقیبش ارائه شده و تیم حقوقی دونالد ترامپ نیاز به زمان بیشتری دارن تا بتونن درباره این پرونده و آماده شدن برای این دعوا در واقع آمادگی بگیرن. در مورد استراتژی هایی که تیم حقوقی دونالد ترامپ هم قراره در پیش بگیرند در این درخواست حرفایی زده شده. یکی از موضوعاتی که بهش اشاره شده این هست که امکان داره تیم حقوقی دونالد ترامپ تمام اتهامات رو کلا لغو بکنن، درخواستش رو بدن و همچنین در مورد اینکه واقعا نگاه بکنن به اینکه واقعا این اسناد درست طبقه بندی شده بودند یا نه. اینها موضوعاتی خواهد بود که تیم حقوقی دونالد ترامپ به چالش خواهد کشید. به هر حال این موضوعی هست که همچنین داره در حال پیشروی هست و هر روز ما بیشتر در موردش میشنویم. به هر حال این قاضی پرونده خواهد بود که در موردش تصمیم خواهد گرفت. این یکی از پرونده هایی هست که در مورد دونالد ترامپ ما در حال حاضر در جریان هستش. یک پرونده مدنی در نیویورک، یک پرونده کیفری دیگر در نیویورک در مورد مقدار پولی که برای یک ستاره فیلم بزرگسال دونالد ترامپ پرداخته بود و یک پرونده دیگر هم در ایالت جورجیا و به هر حال باید منتظر بمونیم و ببینیم در مورد این پرونده در میامی قاضی چه تصمیم خواهد گرفت. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی در نیویورک. خانم ده بزرگی، از منظر سیاسی به کنار، از منظر حقوقی قابل درک بحثی که آقای ترامپ و تیم حقوقیش دارن مطرح میکنن، اینطور نیست؟ در آستانه انتخابات ریاست جمهوری هستیم، بالاخره هم میدونن احتمالاً رقیب اصلی و جدی آقای بایدن هم آقای ترامپ خواهد بود. فارغ از اینکه چقدر بپذیریم که دستگاه قضایی جدا هست، بالاخره این وزارت دادگستری هست که این پرونده رو باز کرده. چقدر فکر میکنید که قاضی پرونده خریدار این بحث خواهد بود؟ اولا اینکه همه این تأخیراتی که در جریان قضایی پیش میاد کاملا روتین هست. این چیز جدیدی نیستش. به هر حال هر طرف ممکنه به قاضی بگه من نتونستم به این مدارک رسیدگی کنم، زمان بیشتری لازم دارم و الان هم به نظر میرسه که هر دو طرف برای این تأخیرها به توافق رسیده بودن. ولی نهایتاً ما باید به چند تا مورد توجه کنیم. یکی اینکه یه پرونده کیفری هست. پرونده کیفری نسبت به پرونده مدنی سرعت بیشتری داره. طبق قانون اساسی باید با سرعت بیشتری پیش بره. مورد دوم اینه که در این حال که با اون سرعتش باید سریع باشه، با مدارک به خوبی بررسی بشن و هر کدوم از این مدارک هایی که الان دادگستری میخواد به دادگاه ارائه بده، وکلای آقای ترامپ باهاش خواهند جنگید و همه تک تک این مدارک رو تحت شعاع قرار خواهد داد که چقدر طول میکشه که این پرونده جلو بره. در نتیجه به نفع آقای ترامپ هستش که تا میتونه این قضیه رو کش بده، ولی نهایتاً همه چیز به قاضی بستگی داره، چون قاضی به هر حال قدرت تام داره وقتی که یه همچین پرونده وارد دادگاهش میشه که در چه زمانی و چه تاریخی رو میخواد مد نظر قرار بده برای رسیدگی به پروندهش. حتی اگر همین درخواست فعلی آقای ترامپ و تیم حقوقیش رو و البته یکی دیگر از متهمان پرونده رو قاضی نپذیره، باز هم راههای دیگر قانونی وجود داره برای تیم او که هی دادگاه رو به تأخیر بندازن سر موضوعات کوچک. اینطور نیست؟ بله، و همه مدارکی که هر طرف به قاضی تحویل میده
ببینیم یه دادگاه دیگه‌ای هم وجود داره که بالاتر از این دادگاه فعلی هست و به این دادگاه‌های استیناف خواهد رفت و همه این پروسه طول میکشه، چون که هر رأیی که قاضی به هر کدوم از این مدارک بده قابل بررسی توسط یک دادگاه بالاتر هست و حتی ممکنه تا دادگاه عالی هم این قضیه می‌بینید که به دیوان عالی برسه؟ به نظر من احتمالش هست، ولی این بستگی داره که چقدر طول بکشه. اگر این پرونده به زمان انتخابات بکشه و آقای ترامپ رئیس جمهور بشه، احتمالش خیلی زیاده که این پرونده کاملا از بین خواهد رفت. ولی اگر ایشون در انتخابات شکست بخوره و این پرونده ادامه پیدا بکنه، مثل هر آدم دیگه‌ای که در آمریکا وارد دادگاه میشه، پروندهش قابل بررسی توسط دادگاه‌های فدرال و دادگاه استیناف و نهایتاً دادگاه عالیه. ولی خب دادگاه عالی هم به صورت یعنی خود قضات دادگاه عالی میتونن تصمیم بگیرن که آیا این پرونده رو بگیرن یا نگیرن و اون نهایتاً بستگی به اون سوالی داره که وارد دادگاه عالی میشه، نه اینکه صرفاً قضات دادگاه عالی با دادگاه پایین‌تر موافقن یا مخالفن. در نتیجه کاملا قضیه از حالت سیاسی به قضیه حقوقی وارد میشه، ولی میگم که باز هم بستگی داره که چقدر طول بکشه و به نظر میاد که در حال حاضر ممکنه این پرونده مدت خیلی زیادی در دادگاه بمونه. و یه مورد دیگه هم که وجود داره این که مدارکی که الان دادگاه داره بستگی بهشون میرسه، مدارک محرمانه یا فوق سری هستن که وکلایی که میخوان این مدارک رو به دادگاه نشون بدن بعد دسترسی محرمانه داشته باشن و یکی از وکلایی که الان وارد این پرونده شده هنوز دسترسیش درست نشده و خود این قضیه ممکنه طول بکشه که چقدر دادگاه بتونه سریع عمل کنه فقط در مورد این قسمت بررسی محرمانه بودن مدارک. تأمینی دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، ممنونم. چندی پیش رسانه‌های وابسته به جمهوری اسلامی از تایید حکم اعدام جمشید شارمهد زندانی دو تابعیتی خبر دادند. آقای شارمهد 3 سال پیش از دبی ربوده و از راه عمان به ایران منتقل شده بود. در گفتگویی که با جیسون پاپلت وکیل مدافع جمشید شارمهد داشتم، از او درباره نحوه دسترسی به موکلش و همینطور احتمال ورود دولت آمریکا برای مذاکره برای آزادی او پرسیدم. همیشه تلاش برای برقراری ارتباط با افرادی که در ایران در بازداشت هستند چالش برانگیز و آسون نبوده. دسترسی محدودی وجود داره که در این موارد عادیه. شارمهد اولین فردی نیست که باش کار میکنم. من با چندین نفر دیگه هم کار کردم، اما در این مورد به خصوص دسترسی خیلی محدود بوده. این یکی از مسائلیه که ما با گروه کاری بازداشت خودسرانه سازمان ملل و دیگر گروه‌های درگیر هم مطرح کردیم که عدم اجازه دسترسی خانواده و وکیل به شخص زندانی در این وضعیت نقض حقوق اساسی فرده که امیدوارم این وضعیت تغییر کنه که البته به این زودی‌ها اتفاق نمی‌افته. وارد کردن موضوع آزادی او در مذاکرات آمریکا با ایران برای آزادی گروگاناش از همون ابتدا مطرح بوده. نمیخوام الان دربارش صحبت کنم، اما من مسئله‌ای رو مطرح می‌کنم که فکر می‌کنم کمک می‌کنه درک کنیم که چرا نه تنها یک تعهد اخلاقی بلکه یک تعهد قانونی برای انجام این کار وجود داره. قانونی چند سال پیش تصویب شد به اسم قانون رابرت لیوینسون برای بازیابی گروگان‌ها و پاسخگو کردن گروگانگیری. من توی یکی از گروه‌هایی که در کمک به تصویب این قانون که توسط رئیس جمهور ترامپ امضا و از سوی کنگره تصویب شد همکاری کردم. پرونده‌هایی مثل این افراد باید بررسی شه. پرونده‌های نه فقط شهروندان بلکه کسانی مثل آقای شارمهد که اقامت آمریکا را دارند. البته ما این پرونده رو از طریق آلمانی‌ها به دلیل گذرنامه آلمانی آقای شارمهد هم پیگیری می‌کنیم. اون چه که مهمه اینه که در ذهن آقای شارمهد چی میگذره و قصدش چیه. این به وضوح یک پرونده ویژه گروگانگیری برای ریاست جمهوریه و امیدواریم آلمانی‌ها و آمریکایی‌ها به کار بر روی این پرونده به عنوان طرفای ذی‌نفع برجام برای بازگرداندن شارمهد به خانه ادامه بدن. این مهمترین قسمت ماجراست. از وکیل آقای شارمهد همینطور درباره نقش امارات متحده عربی و عمان در این پرونده پرسیدم و اینکه با توجه به تایید حکم اعدام چقدر به رسیدن به یک راه حل امیدواره. در همون ابتدا که من درگیر پرونده شدم، یکی از گام‌های دیگه‌ای که ما برداشتیم علاوه بر رفتن با آمریکایی‌ها، آلمانی‌ها و گروه کاری بازداشت خودسرانه سازمان ملل صحبت با این دولت‌ها بود. من با لابیگری که برای دولت‌ها در واشنگتن دی سی کار می‌کنن تماس گرفتم. اونا ساکت بودن و پاسخی ندادن، اما این موضوع رو می‌دونن. به همین دلیله که ما به اونا در گروه کاری بازداشت خودسرانه اشاره کردیم.
در این گروه کاری نه تنها ایران بلکه سایر دولت‌های ذکر شده هم هستن. به نظر من این دولت‌ها به ایرانی‌ها اجازه این کار رو میدن. کی میدونه؟ تا اونجایی که ما میدونیم ممکنه همکاری وجود داشته باشه. من فعلا هیچ نظری ندارم، اما همه این دولت‌ها برای اون چه اتفاق افتاده باید پاسخگو باشن. اما سفراشون ما رو نادیده گرفتن. اونا لابیگرن. من چند نفرشون رو میشناسم، از جمله یکی که عضو سابق کنگره آمریکاست که من شخصا میشناسمش و میدونم که اونا از این موضوع آگاهی دارن. من امیدوارم که اونا نقششون رو برای بازگرداندن آقای شارمهد به خونه انجام بدن و به ما کمک کنن تا بفهمیم چه اتفاقی افتاده. ما معتقدیم که این دولت هم مسئولیتی در قبال آنچه اتفاق افتاده داره. برای من تا زمانی که اوباماست امید وجود داره. ما به کار اون ادامه میدیم و او رو به خونه برمیگردونیم. این کار سختیه. از طرف دیگه ما همچنان یه وضعیت منحصر به فرد داریم که در اون صلاحیت قضایی در آمریکا، آلمان و البته تمام اروپا رو داریم. همونطور که میدونید یک پرونده در این باره در آلمان ثبت شده. بنابراین ما چیزهای زیادی داریم که در موارد دیگه‌ای که من روی اونها کار کردم نداشتیم. بنابراین باید تمرکز کنیم. هر روز، هر هفته ما کاری رو انجام میدیم و امیدوارم که اگه کسی صدای ما رو میشنوه، به ویژه افرادی که با رهبر جمهوری اسلامی مرتبط یا نزدیک هستن، نگاهی دقیق به مواردی مشابه این پرونده داشته باشن. اونا شواهد رو اشتباه میدونن. اون متهم به کاریه که انجام نداده. جیسون پابلت بود، وکیل مدافع جمشید شارمهد. پلیس استان اسکونه سوئد مجوز سوزاندن یک متن مذهبی رو در یک تظاهرات اعتراضی برای فردا چهارشنبه در شهر هلسینبوری صادر کرده. در هفته‌های گذشته این دومین باره که فردی در سوئد اقدام به سوزاندن متن‌های مذهبی می‌کنه. کمتر از 2 هفته پیش یک مهاجر عراقی هم در سوئد اقدام به سوزاندن قرآن کرد که واکنش تند برخی از کشورهای مسلمان از جمله ایران و ترکیه رو در پی داشت. مهران عباسیان گزارش میده. کمتر از یک ماه گذشته فردی عراقی در مقابل یکی از مساجد شهر استکهلم اقدام به آتش زدن قرآن کرد و این قرآن سوزی واکنش تند کشورهای مسلمان علل خصوص در خاورمیانه رو به دنبال داشت. کشورهایی مانند جمهوری اسلامی ایران و ترکیه واکنش تندی نسبت به سوئد داشتند. جمهوری اسلامی ایران اعلام کرد که سفیر جدیدش رو به سوئد نمیفرسته به این دلیل که اعتراض کنه به سوزوندن قرآن در کشور سوئد. خب در خیلی از کشورهای مانند عراق و پاکستان مردم معترض اقدام به سوزوندن پرچم سوئد در واکنش به قرآن سوزی داشتند. باید بگم که بعد از قرآن سوزی فرد عراقی در شهر استکهلم و تمام این واکنش ها باز هم 3 نفر در پلیس ثبت نام کردن برای اینکه مجوز بگیرن، برای اینکه بتونن کتاب‌های مقدس ادیان مختلف رو به آتش بکشن در نقاط مختلف شهر استکهلم. 2 نفر برای قرآن ثبت نام کردند و 1 نفر برای تورات. اما تا روز گذشته پلیس سوئد مجوزی صادر نکرده بود. روز گذشته پلیس استان اسکونه و شهر هلسینبوری در جنوب سوئد این اعلام رو کرد که به یک فرد اجازه داده که در شهر هلسینبوری یکی از کتاب‌های مقدس رو به آتش بکشه. فرد که این مجوز رو گرفته اعلام کرده من 3 کتاب مقدس همراه خودم دارم، قرآن، انجیل و تورات، و فعلا نمیدونم قراره کدومشون رو آتش بزنم. اما رسانه‌های سوئدی اعلام کردن اقدام این فرد برای خلل ایجاد کردن در پیوستن سوئد به ناتو و این گونه است که حدس و گمان‌ها رو به این میره که این فرد قراره فردا در هلسینبوری برگ‌هایی از قرآن رو در واقع آتش بزنه. خب ژانویه گذشته راسموس پالودان دانمارکی سوئدی که از اینجا در شهر کوپنهاگ شروع به قرآن سوزی از سال 2019 کرده و بارها این عمل رو در شهرهای مختلف سوئد انجام داده. ژانویه گذشته مقابل سفارت ترکیه در شهر استکهلم قرآن رو آتش زد و بعد از اون واکنش تند رئیس جمهور ترکیه رو به همراه داشت اردوغان اعلام کرد با این اقدام سوئد و این اهانت سوئد به مسلمان‌ها هیچ گونه مذاکره‌ای برای پیوستن سوئد به ناتو انجام نخواهد داد. ولی حالا از خبرهایی که در جلسه ناتو اومده و قراری که بین
نخست وزیر و رئیس جمهور ترکیه، نخست وزیر سوئد و رئیس جمهور ترکیه گذاشته شده و ترکیه چراغ سبز نشون داد به سوئد که میتونه به ناتو بپیونده. رسانه‌های سوئد این گمان زنی رو میکنن که این اقدام این فرد در شهر هلسینبوری برای اینه که خلل ایجاد کنه و سوئد نتونه به ناتو بپیونده. حالا باید منتظر موند که این فرد آیا کدام از این 3 کتاب مقدس رو فردا در شهر هلسینبوری آتش میزنه. باید بگم که بعد از آتش زدن قرآن که توسط فرد عراقی بود کمتر از 1 ماه گذشته، وزیر دادگستری سوئد اعلام کرد که در پی این قوانین سوئد رو عوض کنه در این رابطه و باید این یک جرم تلقی بشه در سوئد و کسی نتونه در واقع کتاب مقدس ادیان مختلف رو در مکانهای مختلف با آتش بکشه. اما خب این راه طولانی در پی داره و باید این طرح دولت به پارلمان بره و در پارلمان تصویب بشه که آیا همچنان این آزادی به افراد مختلف داده میشه که این گونه اعتراض خودشون رو به ادیان مختلف نشون بدن، یا اینکه قرآن سوزی یا هر کتاب دینی دیگه، هر کتاب مقدس ادیان‌های دیگه در سوئد جرم تلقی خواهد شد در آینده. مهران عباسیان، کوپنهاگ. فرمانده هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از حضور جوانان ایرانی در پروژه‌های ناسا و استارلینک انتقاد کرده و اون رو خدمت به دشمن دونسته. امیرعلی حاجی زاده گفته بعضی از جوانان ایرانی با وجود استفاده از امکانات کشور در نهایت به ناسا رفتن یا به گفته او در پروژه‌های شیطنت‌آمیزی مثل استارلینک کار می‌کنند. حاجی زاده گفته اون دسته از جوانان ایرانی که در این پروژه‌ها همکاری کردند هدف درستی نداشتند و دوست و دشمن رو تشخیص ندادند. به گفته او پروژه‌های مثل استارلینک و ناسا علیه مردم ایران و جهان و برای همه نقشه دارند. فرمانده هوافضای سپاه پاسداران با تمجید از حضور دانش آموزان نوجوان در جنگ ایران و عراق گفته حدود 36,000 دانش آموز ایرانی در این جنگ کشته شدند. حجت فدایی کارشناس اینترنت و فناوری از ونکوور با ماست. آقای فدایی، تا جایی که یادمه در همین جمهوری اسلامی هم اینکه یک نفر بره به ناسا در اونجا کار بکنه، دانشمندی باشه در یک شرکت بزرگ خصوصی مثل استارلینک یا حالا فدرال مثل ناسا، باعث افتخار و اینها بود. حتی این هم رویکرد جدیدی الان داریم می‌بینیم در ایران. 100% همینطوره. اینها مفاخر ما هستن، ما باید به اینها افتخار کنیم. اینها مگه چه کاری دارن انجام دادن؟ به بشریت خدمت میکنن. حالا سوال اصلی اینجاست جناب فرحزاد، این افرادی که ایشون میفرمایند در پروژه مثل استارلینک کار میکنن یا با ناسا کار میکنن، عملا دارن چه کاری انجام میدن؟ دارن تسهیل میکنن دسترسی سریعتر رو به اینترنت و گردش آزاد اطلاعات برای اکثر نقاط دنیا. حالا چرا این گردش آزاد اطلاعات اقدام علیه نظام تلقی میشه؟ سوال اصلی اینجاست که ما باید از این آقا بپرسیم این گردش آزاد، شما چه مشکلی با این دارید؟ شما که برج‌های بلند دموکراسی دارید در کشورتون، باید اتفاقا ممنون باشید کسی که داره پایه‌گذار این امر میشه، مخصوصا وقتی که ایرانی هست مایه مباهات میشه. جناب فرحزاد، مگه ما کم داریم ایرانیان دیگری؟ مگر در ناسا ما در خود رشته خود من خانم پریسا تبریز شاهزاده امنیت گوگله، آقای بابک فردوس ستاره ناسا، وقتی مریخ نورد کنجکاوی رو نشان در مریخ به ستاره ناسا لقب گرفت. شما در لس آنجلس نگاه کنید، اکثر سازه های بلند مدیون آقای فرزاد نعیم هستند و استقامتشون. ما بسیار بسیار آقای بابک پرویز دانشمند ایرانی که الان نایب رئیس آمازون هستند، بایونیک کانتاکت لنز هایی تولید کردن که با استفاده از انرژی خورشیدی شارژ میشه و میتونه تصویر رو جلوی چشم انسان بسازه. این هست که جمهوری اسلامی به خاطر اینکه، و جالب تر از اون اینه که میگن اینها به دشمن خدمت میکنن، اینها دارن به بشریت خدمت میکنن. یعنی شما دارید میگید ما دشمن بشریت هستیم. اقرار اینها دقیقاً این معنی رو میده، خدمت به بشریت دشمنی با نظام جمهوری اسلامی است. چقدر فکر میکنید که خودشون میدونن که این حرفا بیشتر در بین بخش قابل توجهی از جامعه در شبکه‌های اجتماعی به عنوان طنز بهش نگاه میکنن؟ 100% متوجه هستن. الان علت این که چطور ممکنه یک نفر متوجه باشه و بعد چنین اظهاراتی بکنه؟
100% به خاطر اینکه الان تازه متوجه شدن که نبود این خود این آقا، خود ایشون فرمانده هوافضا هستن از ابتدایی که این سازمان تأسیس شد. ایشون خودشون که تخصصی در این زمینه ندارن، تمام طول دوران جنگ رو در جبهه‌های جنگ تشریف داشتن، بعدم اومدن شدن فرمانده هوافضای سپاه و در این رسته موندن تا به حال. متوجه شدن که چه نیازی به این نخبگان هست. وقتی تکنولوژی داره پیشرفت میکنه، این گپی که بین فاصله عقب ماندگی ما و تکنولوژی، یعنی ما منظور متخصص داخل ایران هست و تکنولوژی، تازه اینها دارن حس میکنن. ولی جناب فرحزاد این رو باید قبلا میفهمیدن. اون موقعی که در کوی دانشگاه چشم آقای دکتر محسن جمالی رو کور کردن، به این فکر نکردن که آقای دکتر محسن جمالی میشه بهترین پژوهشگر دانشگاه هاروارد و الان در اونجا خدمت میکنه. حالا هست که این نیازها داره حس میشه و هر چه جلوتر بریم جناب فرحزاد این نیازها بیشتر حس میشه. هر چه تکنولوژی بیشتر پیشرفت کنه، این عقب ماندگی بیشتر به و ناراحتی اینها و حرفی که الان ایشون میزنن، سردار میزنن، فقط به این دلیل هست که در مجموعه خودشون نیروی فنی و تخصصی کم آوردن و این مطلبی است که خودشون 2 هفته پیش در سخنانشون تلویحاً اشاره کردن که متخصصینی که متناسب با نیاز امروزشون باشه ندارن و ناراحتیشون بیشتر از این هست. مگر نه حتما متوجه هستن جناب فرحزاد. این رویکردشون در مورد علم و فناوری و حرفا و اعمالی که کمی از طنز نداره مسبوق به سابقه هم هست دیگه. یادتون هست در اوج دوران کرونا وقتی با یک چیزی شبیه به قابلمه حرف از این می‌زدن که کرونا یاب ساخت. مستعان. بله مستعان 110. ببینید خیلی از این موارد بوده. اگه خاطرتون باشه نسل اول موشک‌هایی هم که تولید می‌کردن یک حلبی نکتیزی بود که بعداً اومدن گفتن آقا اصلا متریالی که در این به کار رفته در اون ارتفاع اصلا پایدار نیست. یعنی مجبور هستن اینجا برای چی؟ برای افکار عمومی داخلی خوراک تولید کنن. اون گروهی که ناآشنا هستن خب بالاخره باید بگن خب دستاوردی ما برای شما داریم. یک عده هم هستن که به واسطه اینکه این اتوریته بالاتر رو پذیرفتن هر حرفی اینها میزنن بدون دلیل خواستن و مدرک خواستن. این کاریه که نظام جمهوری اسلامی کرده جناب فرحزاد، مردم رو به سمت زود باوری برده، سطح آگاهی آورده پایین، دسترسی هم به اطلاعات آزاد بسته. مردمی هستن که بدون اینکه از واقعیت علم و واقعیت زندگی در اقصانقات دنیا مطلع باشن این چیزها رو میپذیرن. مستعان 110 هم میپذیرن و میگن خب بالاخره اینها هم دارن خدمت میکنن، در صورتی که هیچ خدمتی از جانب اینها متوجه مردم نیست. جناب فرحزاد ممنونم از شما. حجت فدای، کارشناس اینترنت و فناوری از ونکوور با ما. و ممنونم از شما که بیننده بخش اول برنامه 24 بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان می‌بریم.